با کیفیت ترین دریچه لوکسیه که میتونی تو ایران پیدا کنی. اسمش دریچه چوبی آتایه. جنسش از MDF و PVCه. به صورت مات و براق با رنگ پلیورتا پوشش داده شده. کاملا یک پارچه CNC شده و هیچ درزی نداره. این دریچه های بازدید و پرتاب باد به صورت سقفی، دیواری و تو کار قابل اجران که نحوه باز شدنشون مگنتی یا وزنیه که در طرح‌های کلاسیک، نئوکلاسیک و مدرن ساخته میشه. برای اطلاع از قیمت‌ها عدد 3 رو کامنت کن.